از جمله ازدواج های دهه 40، دهه اوج یا بعضی ها میگن دهه طلایی که صورت گرفت و خیلی سر صدا راه انداخت از خودش، ازدواجی بودش که بین ساناز خانم صحتی و رضا براهنی اتفاق افتاد. خانم صحتی ملکه جهانگردی ایران شده بود، یک مراسم بین‌المللی بود که توش انتخاب میکردن دخترهای شایسته و برجسته رو. از ایران هم ایشون برنده شد و شرکت کرد در اون مسابقات و در این حال شاگرد دانشکده ادبیات بود و در اونجا دکتر براهنی درس میداد و این استاد و شاگرد ازدواج کردند و ازدواج که در اواخر دهه 40 اتفاق افتاد در یک جای مجللی صورت گرفت. توجه داشته باشید که تو روشنفکری ایران و عالم ادبیات ایران معمولاً به گوشه‌گیری و انزوا و فقر فخرست و اینها مبتلا بودند دست کم اون موقع، اما در روف گاردن هتل مشهوری در شهر تهران، هتل ورسای، یک مراسم مفصلی با مهمونای متعدد، تقریباً همه جهان ادبیات ایران از شاعر و نویسنده اون شب بودن و شب استثنایی بود و هر دو ترک زبان و هر دو با چشمهای کمرنگ و در این حال کسایی که اونجا بودن در این مهمونی شرکت داشتن اکثرشون کسانی بودن که نیش قلم دکتر براهنی و نقد اونها نصیبشون شده بود. البته بعضی جدی گرفتن نیومده بودن، ولی اونایی که اومده بودن خیلی هاشون بودن که بالاخره در اون دوره خشم معروف دکتر براهنی اونها رو بی نصیب نذاشته بود. اما روزگار چنین گشت که این ازدواج هم برای ادبیات ایران خیلی خوب شد، هم برای خود دکتر براهنی که برای دفعه سوم ازدواج میکرد، به خاطر اینکه این دختر جوان و خودش اهل ادبیات و مترجم خوب و وجیه که چند فیلم سینمایی هم بازی کرده است، حضورش یک آرامشی به وجود دکتر براهنی داد که از اون نقدهای تند احیانا روزنامه‌ای دست برداشت. در مقابل برعکس، طلا در مس پیدا شد، یعنی شاید بشه گفت برای اولین بار نقد علمی جهان شمول از شعر پیدا شد و یک آدم تحصیل کرده ای که مدام میخوند در عالم داستان نویسی شعر اصولا نظریات مختلف داشت، نظریات جهانی رو میتونه تشریح بکنه، استاد محترمی بود و این دفعه استادی از تو دانشگاه تهران بیرون اومده بود که نسل نو و پیروان نسل دوم ایران، پیروان موج نو و همینطور نیمایون او رو میپسندیدند. قصه نویس خوبی هم بود. این ترکیب بعد از این راه به سوی جای دیگری برد، یعنی در حقیقت میتونم بگم که سرنوشت دکتر براهنی رو عوض کرد و همینطور ادامه پیدا کرد تا این روزها که دکتر براهنی به دلیل آلزایمر حضوری نامطمئن داره و همچنان ساناز خانم از او نگهداری می‌کنه.